اختلال نوز مشکلی که این روز مردان خیلی با اون درگیر هستن و ما هر هفته جنبه‌های مختلفی از اختلال نوز رو برای شما شرح دادیم و این هفته موضوع با بقیه موضوعات فرق میکنه. غذاهایی که میتونن نابود بکنن اختلال نوز شما رو و 1% هم به ذهن شما نمیرسه که این غذاها چه غذاهایی میتونه باشه و بعد از معرفی اونها قطعا شوکه خواهید شد. اگر میخواید بدونید که این غذاهایی که به صورت رایج هممون هم مصرف میکنیم چه غذاهایی هستن، تا انتهای ویدیو با من همراه بمونید. سلام عرض میکنم، من هم پوریا هستم و خیلی خوشحالم که در برابر دیدگان پرمهر و پرمحبت شما عزیزان دلم قرار گرفتم. امیدوارم نوروز خوبی رو گذرونده باشید. هر هفته در این چنل ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم و آشنایی با انواع بیماری ها خواهیم داشت. بنابراین اگر به این موضوعات علاقه دارید حتما چنل رو سابسکرایب بکنید، زنگوله کنار سابسکرایب رو هم فعال بکنید تا به محض انتشار ویدیوهای جدید اولین نفری باشید که از اونها مطلع میشید. اگر از ویدیو خوشتون اومد اون رو لایک بکنید، شیر بکنید و من رو در قسمت کامنت ها از نظرات ارزشمند خودتون بی‌نصیب نگذارید. همچنین اگر به واسطه دکمه تانکس کمکی به این چنل بشه، مستقیما از طرف شما به واسطه‌گری من به سازمان‌های خیریه‌ای که به کودکان، بزرگسالان یا بیماران حاد کمک‌های پزشکی میرسانند اهدا خواهد شد. اما میپردازیم به موضوعی که میدونم شما رو شوکه خواهد کرد. ببینید، اختلال نوز یه مشکل بزرگه برای مردان. اینو هزاران بار گفتیم که نه تنها بر زندگی جنسیشون تاثیر میذاره، بلکه میل جنسی و عزت نفس اونها رو هم کاهش میده و به طور بالقوه به یک مشکل جدیتری برای سلامت تبدیل میشه و حتی بسیاری از طلاق‌ها در نتیجه اختلال نوز اتفاق افتاده. در نتیجه موضوع مهمی است و نمیشه دست کمش گرفت. اما غذاهایی که نوز رو میتونن نابود بکنن، مورد اولش هم شما رو شوکه خواهد کرد. لبنیات همیشه جزو وعده‌های غذایی ماها هست. تصور بر اینه که خوردن لبنیات برای بدن مفیده، در حالی که این تصور زیاد هم درست نیست. مواد غذایی مثل پنیر سرشار از چربی‌های اشباع شده هستند. این هم باعث انسداد شریانی میشه که به نوبه خودش بر جریان خون به مغز، قلب و در این مورد بسیار مهم به آلت تناسلی هم تأثیر میذاره. همچنین این واقعیت رو در نظر بگیرید که بیشتر گاوها از غلات تغذیه میکنند که منبع غذایی غیر طبیعی برای گاوها محسوب میشه. اما مورد دیگه این که به حیوانات آنتیبیوتیک داده میشه تا بیمار نشن. بقایای این آنتیبیوتیک که اون رو در لبنیاتی که میخوریم و مینوشیم یافت میشه، تاثیر منفی بر پروستات میذاره که یکی از علل زمینه‌ای که اختلال نوز داره همین. بهترین کاری که میتونید برای سلامتی کلی خودتون و همچنین برای درمان اختلال نوز و میل جنسی انجام بدید، جایگزینی شیر لبنی با جایگزین‌های سالم‌تر مثل شیر بادام یا شیر نارگیل هستش. اما مورد بعدی گوشته. وقتی به نوز فکر میکنید باید به قلب خودتون هم فکر کنید. سلامت قلب سبب بهبود عملکرد شما در اتاق خواب میشه. رژیم‌های گوشتی سرشار از چربی‌های حیوانی مسئول آسیب‌های شریانی هستند که سبب بیماری قلبی و اختلال نوز میشن. سعی کنید گوشت قرمز خودتون رو به گوشت سفید تغییر بدید، چون که حاوی چربی‌های سالمتری هستند. اسیدهای چرب و امگا 3 برای سلامت قلب و همچنین اسید لینولئیک مزدوج نوعی چربی‌اند که خطر بیماری قلبی و سرطان رو کاهش میدن. از طرفی سعی بکنید پروتئین دریافتی رو از طریق مرغ، بوقلمون و ماهی تکمیل بکنید. ماهی سرشار از اسیدهای چرب و امگا 3 که برای قلب شما بهترین انتخابه. اما از ماهی‌های بزرگی مثل ماهی تن که دارای سطوح بالاتری از آلودگی هستند اجتناب کنید. غذاهای سرخ شده مورد بعدی هستند که به دلیل روغنی که برای سرخ کردن اونها استفاده میشه مضر هستند. رستوران‌ها تمایل دارن از روغن‌های نیمه هیدروژنه استفاده بکنن که دارای چربی ترانس بالایی هستند، در حالی که این روغن‌ها بارها و بارها گرم میشن تا هزینه‌ها کاهش پیدا بکنه. به این ترتیب اونها به برخی از ناسالم ترین غذاها برای قلب شما تبدیل میشن و یکی از بزرگترین علل
بیماری‌ها از جمله بیماری‌های قلبی، سرطان و دیابت هستند. از غذاهای سرخ شده به طور جدی دوری بکنید. هنگام سرخ کردن غذاها در خانه حتما از روغن سالم مثل روغن نارگیل یا روغن فوق بکر زیتون یا روغن آووکادو استفاده بکنید. هر سه از مواد غنی برخوردارند که سبب میشن سالمتر از غذاهای بیرون باشه. اما مورد بعدی سویاست. سعی بکنید از مصرف سویا پرهیز بکنید به یک دلیل ساده. میتونه اثر استروژنی بر روی بدن شما داشته باشه. استروژن هم یک هورمون زنونه است که این هورمون در مردان به مقادیر کمی وجود داره. برای دستیابی به سلامت جنسی باید تعادل سالم بین استروژن و تستوسترون که همتای مردانه استروژن حفظ بشه. با این حال یک استثناء وجود داره. سویای تخمیر شده طبیعی، سویایی که میتونید در سوپ میسو یا سس سویا پیدا بکنید، میتونه برای مصرف مناسب باشه. با این حال دقت بکنید که بسیاری از سس‌های سویا تولید شده صنعتی هستند و به طور طبیعی تخمیر نمیشن و میتونن مضر باشن. بذر کتان هم از مواردی است که باید مراقب اون باشید. اگر به طور منظم از دانه کتان در رژیم غذایی خودتون استفاده میکنید، باید بهتون هشدار بدم که بذر کتان مقدار بسیار بالای استروژن داره. به عنوان مثال توی هر 100 گرمش 379380 میکروگرم استروژن وجود داره. از سوی دیگه میوه هایی مثل هندونه که 2.9 میکروگرم استروژن دارند، یک راه طبیعی هم برای افزایش سطح تستوسترون به حساب میاد. از طرفی بعضی از محققان هم بر این باورند که دونه کتان در واقع برای کاهش سطح استروژن مفیده. به گفته دانشگاه ایالتی اورگان، بذر کتان حاوی پلیفنول هایی که برای کاهش سطح استروژن در جریان خون نقش داره. نکته اصلی اینه که اگر از دانه کتان استفاده میکنید نباید زیاده روی بکنید و باید در مصرف اون اعتدال داشته باشید. و مواد غذایی کنسرو شده هم از جمله مواردی هستند که بسیار آسیب میزنند و باید از اونها دوری بکنید، به خاطر اینکه یک بیس ماده شیمیایی دارند که متاسفانه بسیار هم رایج هستن. همگی حاوی BPA هستن، در سطح مولکولی استروژن رو تقلید میکنن و سبب میشن که بدن شما به اون واکنش نشون بده و استروژن بیش از حد در بدن مردان سبب مشکلات زیادی میشه، از جمله کاهش کیفیت اسپرم، بزرگ شدن پروستات و اختلال نوز و کاهش میل جنسی. امیدوارم هر جا که هستید سالم و سلامت و دور از انواع بیماری ها باشید. سلامتی مهمه در هر بعدی، مهمترین و با ارزشترین دارایی هر فرد. سلامتیش تا ویدیوی بعدی. خدا نگهدار.